سلام دوستان عزیزم، به کانال خودتون خوش اومدید. قراره که تفاوت قلم‌نوری با ماوس رو با هم بررسی کنیم و ببینیم که قابلیت‌های هر کدوم چیه و چی کار میکنه، تاثیر قلم‌نوری بر کارتون به چه شکله و همینطور ماوس. خب من زود شروع میکنم. عملکرد قلم‌نوری به این شکله که از فشار خیلی کم تا فشار خیلی زیاد رو داراست، ولی ماوس خیلی یکسان عمل میکنه و عملکردش یکیه. خب بررسی میکنیم الان. میتونه اینطوری و در ادامه این عملکرد قلم‌نوری از اینقدر شروع میکنه تا کار خیلی ضخیم. و حالا عملکرد ماوس رو با هم بررسی میکنیم. تفاوت رو به شدت احساس میکنید. این در حالتی بود که اوپاسیتی و فلو دوتاشون 100 بود و قدرت قلم‌نوری رو اینجا نشون میده. کارایش هم که میتونه تو حوزه‌های طراحی، انیمیشن، موشن گرافی، آموزش‌های عادی برای امضا کردن استفاده های زیادی میتونه داشته باشه. داشتن همچین وسیله‌ای همیشه میتونه کار راه بندازه برای شما و خصوصا اگر کار روتوش یا طراحی یا چیزی شاید به این میکنید، مطمئناً باید یک قلم‌نوری داشته باشید که به طور دقیق اون چیزایی که مد نظر شماست رو اجرا کنه. و الان میتونید متوجه بشید که اگر این کار روی پوست یا روتوش یا حوزه فتوشاپ باشه چه تأثیر میتونه داشته باشه و چه بلایی سر اون عکس میاره. خب این کلیپ در مورد این موضوع بود. خیلی خوشحالم که همراه ما هستید. اگر عضو کانال ما نیستید سابسکرایب کنید و اگر از این کار خوشتون اومد لطفا لایک کنید تا انرژی باشه برای کارهای بعدی. متشکرم. خدا نگهدار.